بیننده های محترم تلویزیون ایمان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز درس 45 بعد از یک تعطیل تابستانی شروع میکنیم و در درس امروز ما همون نقاط گرامری را که قبلا خدمت شما عرض کرده بودم و تقدیم کرده بودم بازم به خاطر شما میارم و بعد از او با تمرین هایی که ترتیب کردیم کوشش میکنیم چیزایی که شما در گذشته خواندین او را ما تکرار و تمرین بکنیم. Good afternoon and welcome to Iman TV. I'm presenting lesson 45, literacy lesson 45 to you. And at the beginning of the lesson, we're going to review tenses, basically, nothing else. And then we're going to talk about the present tense, the present progressive tense, and the past tense. And past tense with to be verb and past tense with action verbs. Once I give you that review presentation, then I will give you some exercises to practice what we have studied so far. Now let's start our lesson by going to the review process. So here is the lesson. So as I said, the first one is what? A review. The review that we did was what? To be verb, simple present tense, present progressive tense. If you want to know the Farsi words for those, review معنای تکرار میکنه و ما تکرار افعال to be رو میکنیم اول بعداً تکرار present tense یعنی زمان حال تقدیم شما میکنم و بعداً present progressive tense حال جاری و درس نوی که تقدیم میشه درسی است که امو شکل موضوع افعال to be و شکل موضوع action رو به خدمت شما تقدیم خواهد کردم. So here is an example. Ahmad is in San Francisco every day. So is what? The to be form means Ahmad arroz San Francisco. In کلمه arroz معنی میده که یک عمل تکرار میشه. So you need to use present tense. We are at home every weekend. So every weekend یعنی در هر هفته یک چیزی که تکرار میشه برای simple present tense استفاده میشه. بسیر works in a bank every day. So works و به خاطر داشته باشین چون بسیر یعنی چیز third person singular است برای او در صورتی که فاعل به اصطلاح singular باشه مفرد باشه در زمان حال جاری به verb یا به فعل s اضافه میشه. میگیم بسیر works in a bank every day. در یک بانک هر روز کار میکنه. یعنی ما زمان حال یعنی simple present tense زمان حال ما با وقت استفاده میکنیم که او یک راجع به یک عمل باشه که همیشه تکرار باشه. یعنی یا یک چیزی که بسیار تکرار میشه یا یک چیزی که میگیم که habitual باشه. یعنی مثل ازی که عمل یک نفر به طور مثال میگه که he smokes every day. یعنی سیگرت کشیدن یک عمل است. یک چیزی که تکرار شده میره. They work in a bank every day. این همین جمله است منتها فاعل تغییر خورده. اینجا بصیر یعنی یک شخص مفرد است به اس اضافه میشه. they به معنی که آنهاست چون جمع است به اینجا اس به فعل اضافه نمیشه. این they work in a bank every day. اگر شما اس به این جمله که بصیر works اضافه نکنین و یا با they works اس اضافه بکنین در صورت است که جمله شما نظر گرامری غلط است اما با کسی که صحبت میکنین شاید بفهمه که شما چی میگین. We are studying English now. یعنی که ما در زمان حال همین فعلا انگلیسی مطالعه میکنیم. در صورتی که ما بر شما قبلا گفته بودم زمان حال جاری را که ما استفاده میکنیم در انگلیسی باید یک شکل از افعال to be که is am یا are باشه جمع فعل جمع ing باید او اضافه شود. یعنی که we are studying English now. در زبان دری ما تفکیک در نظر گفتار از زمان حال و زمان حال جاری رو نداریم. تنها وقتی که وقت تغییر میدیم وقتی که میگیم که every day هر روز معنیش است که این زمان حال است و وقتی که میگیم که is studying now مثل که حال جاری است. در زبان فارسی ایرانی اونا کلمه دارم زیاد میکنن. مثلا میگن که ما دارم درس میخوانم. اونا عزیز که معمی لحظه فعلا درس میخوانم. در فارسی ما شما تمام کلمه فعلا و لحظه اضافه میکنید در دری اما در فارسی ایرانی اونا یک به شکل بی تنس و اصطلاح دارن. So we are studying English now. و اگر فاعل مفرد باشه مثلا میگن که she
میگن she is studying English now. اگر میگن میگن I am studying English now. در زمین لحظه همین فعلا همین عمل انجام داده میشه. Dr. Ali worked in Washington Hospital last year. وقتی که میگه worked میبینید کلمه work معنیش کار کردن معنا میده. They work in a bank every day. هر روز در بانک کار میکنن. اما last year سال گذشته ماضی the فعل ed اضافه میشه. Ali worked in a hospital last year. So that's what we did. Now these are the rules for present tense and present progressive tense and simple past tense. So we use simple past tense to talk about events that began and ended in the past. یعنی ما زمان ماضی را در حالت استعمال میکنیم که راجع به چیزایی که در گذشته واقع شده باشه و به اون وقت و هم شروع شده باشه و هم ختم شده باشه. در صورت است که ما زمان ماضی استفاده میکنیم. Simple past tense. اینجا به طور مثال تفاوت ببینید که we watch TV every day. We watched TV yesterday. یعنی دیروز کار کردیم. ED اضافه شد. They work every day. They worked yesterday. We stay home every day. We stayed home yesterday. He watches TV every day. He watched TV yesterday. در حالی که در زمان حال وقتی که فاعل مفرد باشه اس یا اس به فعل اضافه میشه. اما در زمان ماضی با تمام فاعلایی که چی مثبت باشه چی مفرد باشه چی جمع باشه تنها ایده اضافه میشه. یعنی موضوع اس و اس از بین میره در زمان ماضی. She works every day. She worked yesterday. Ahmed is a grandfather now. Ahmed was a child in 1945. See, is now, was 1945, past. We are in California now. We were in Kabul in 1980. See, were in the past and are now. Now, the to be verb for I, use was. For he, use was. For she, use was. And for it, use was. That's the past tense of is in am. در حالی که در زمان حال ما یا am یا is استفاده میکنیم در فعل to be. لکن در زمان past tense تنها was استعمال میشه. I was here last week. He was here last week. She was here last week. It was here last week. برای فایلایی که جمع باشه در اون صورت was were استفاده میشه. Again, we were here last week. You were here last week. They were here last week. My friends were here last week. So everything when the subject is plural, you use were. When the subject is singular, you use was. Now, here are some rules. Add not after was or were to make the statement negative. اگر شما خواسته باشین جمله را منفی بسازین تنها همین کلمه not بعد از فعل to be استفاده میشه. بگین she was not here last week. یعنی در هفته گذشته و خانم در اینجا نبود. They were not sick last week. آنها در هفته گذشته مریض نبودن. So were not. The past tense of is there is and there are is there was no and there were no. در صورتی که there is یا there are باشه در صورت it was not as no استفاده میشه. مثلا میگن که there was no meeting yesterday. نمیگن که there was not meeting yesterday. میگن there was no meeting yesterday. There were no meetings yesterday. We can use a past time expression at the beginning or at the end of a sentence. ما میتونیم که یکی از زمان گذشته را چی در شروع جمله یا در اخیر جمله استفاده بکنیم وقتی که ما از past tense کار میگیریم. مثلا میگیم که I was in Washington last week. Last week I was in Washington. اگه تفاوتی چیست که وقتی که نوشته میکنین در گفتار کدام شکل تغییر نمیه. اما وقتی که نوشته میکنین وقتی که شما زمان در اخیر جمله ذکر میکنین در اون صورت است که کدام از کامه استفاده نمیشه. میگن I was in Washington last week. توجه بکنید که هیچ کامه نیست. اما میگن last week I was in Washington. ببینید که بعد از last week دیگه ما کامه گذاشتیم. و همچنان وقتی که میخوانین یا میگین کامه مناظری داره که در گفتار مکس میکنین. مثلا میگن که last week I was in Washington.
یعنی پیزی که دیگه جمله رو بگوین باید کاما مکس کنین. So that's the rule for was and were and the time expression and past tense. Now, for simple past action verbs, you put ed for most verbs. Ahmad washed the dishes yesterday. Wash به معنای شستن معنا میده. Washed ed گذاشتن معنا میده. We copied the form. Copy وقتی که یک فعل با y ختم میشه. وقتی که شما رو ماضی میسازین y با I تبدیل میکنین ed اضافه میکنین. We copied the form. The plane landed safely. Landed ed. یعنی که طیاره بسیار به خوبی و مسئولانه بسیار پایان شد یا نشست. They enjoyed their English lesson. یعنی از درسای انگلیسی خود لذت بردن. Enjoyed. The bus stopped here. Stopped. در صورتی که در بین دو کانسوننت یک واول بیاید، دو صورت است که شما کانسوننت آخر دبل میکنید. من این به اصطلاح قاعده رو به شما قبلا عرض کرده بودم. So میگن که stopped. این پیش دو دانه میشه. یعنی دبل میشه. You thanked the guests. So it should be the guests. یعنی که شما از میمونات تشکر کردین. Thanked. Okay? So you put ed. Now, other rules. قوانین زیادتر دیگه است که add ed to the base form of most regular verb. Wash, washed. ed اضافه میکنین. Fixed. Add ed when the base form ends with e. اگر شکل زمان حال ازی با ای ختم شود، شما دو صورت است که تنها دی اضافه میکنین. ed اضافه نمیکنین. مثلا میگن bake. توجه بکنین که آخر bake ایست. در این صورت شما تنها یک حرف دی را اضافه میکنین. در حالی که با wash و fix شما ed اضافه میکنین. When the base form ends in a consonant y, drop the y and add ied. یعنی که شکل اول فعل با y ختم شود و پیش از y کانسوننت باشه، شما y با I تبدیل میکنین و ed اضافه میکنین. میگن copy. توجه بکنین که y با I تبدیل شده و ed اضافه شده. When the base form ends in a consonant plus vowel plus consonant, then double the final consonant add ed. یعنی که اگر شکل اول قسم واقع شده باشه که یک واول در بین دو کانسوننت واقع شود، در اون صورت است که شما کانسوننت اخیره دبل میکنید. مثلا میگن planned ed, shopped, preferred. توجه بکنید که a در بین l و n واقع شده. l کانسوننت است، a واول است، n کانسوننت است. یعنی یک واول در بین دو کانسوننت واقع شده. وقتی که یک واول در بین دو کانسوننت واقع شود و شما رو بخواین که ed اضافه کنین، پیش از اینکه ed اضافه میکنین کانسوننت اخیر دبل بسازین. میگین plan double n, shopped double p, preferred double r. Do not double w or x. اگر اخیر لغت حرف آخر لغت با y با x و یا w ختم شود، در صورت است که او دبل نمیشه. مثلا میگین snow. در صورتی که o در بین n و w واقع شده و n w کانسوننت است، اما باز هم یک استثناء است که چون با w ختم شده تنها ed اضافه میکنیم، w رو دو تا به اصطلاح نمیسازیم. mixed. So please notice the ed is pronounced differently in different words. یعنی توجه بکنید که حرفی که وقتی شما ed رو اضافه میکنین، ed سه نوع تلفظ داره. بعض اوقات تی تلفظ میشه، بعض اوقات دی تلفظ میشه، بعض اوقات اد تلفظ میشه. میگن baked, dressed, stopped, passed, staffed. اینا با ما ک یعنی حرف k, s, p, s, f اینا voiceless هستن. voiceless معنی چیست که وقتی شما این تلفظ میکنین دمی چی شما به اصطلاح voice box شما در گلون شما یک vibration اس نمیشه.
مثلا میگین که این یک کدام وایبریشن اهتزاز پیدا نمیشه. وقتی که اهتزاز پیدا نشه ایدی تی میشه. میگین بیک بیکت. درس وایبریشن اینجا نیست، اهتزاز نیست. میگین که درست تی میشه. استاپ پ یک حرف است که در او وایبریشن یا اهتزاز در گلون پیدا نمیشه. در اون صورت است که شما ایرا ایدی تی تلفظ میشه. لغات بعدی از این moved, kill, killed, rob, robbed, plug, plugged, live, lived. در این لغات ببینید که و شما به فارسی وی نداریم اما اگر تلفظش به انگلیسی بگین که در این گلون شما اهتزاز اسم میکنین. به خاطر که اهتزاز اسم میکنین امی حرف ایدی به دی تبدیل میشه تلفظش. میگین moved. توجه بکنید میگین که baked اما moved. kill ال یک حرف صدادار است. voice vibration اسم میکنین میگین killed. rob هم یک حرف است که صدادار است و اهتزاز در گلون احساس میشه. دوسرست میگین که robbed. plugged. lived. این لغاتی که به دی و تی ختم شد. وقتی که شما ایدی اضافه میکنین او را اد تلفظ میکنین. مثلا میگین board, boarded. start, started. defend, defended. treat, treated. nod, nodded. اگر شما اهتزاز با جوری که گلون خود لمس کنین و اهتزاز احساس کنین خوب. اگر فکر میکنین که در بین ک و گ یا در بین ب و پ شما تفاوت نمیبینین، شما میتونین که همی کلک خورده تا در گوشتان بگیرین، داخل همی گوش بسازین و بگوین ت ت، باز بگوین د د. شما احساس میکنین که وقتی میگین ت ت در سر شما احساس اهتزاز نمیکنین، اما وقتی که میگین د د بسیار اهتزاز احساس میکنین. در صورت است که ایدی به دی تبدیل میشه. او حروفی که صدادار هستن و شما احساس چی رو میکنین؟ وایبریشن میکنین. در صورت است که باید ایدی را دی تلفظ کنین. So please repeat after me together. Bake, baked, dressed, stopped, passed, staffed, moved, killed, robbed, plugged, lived, boarded, started, defended, treated, nodded. اگر شما به اصطلاح نتونستین که با لمس کردن گلون یا بسته کردن گوش حروف تفکیکش بفهمین، من یک لیستش برای شما تهیه کردیم که شما میتونید به این لیست ببینید که اینمی حروف وقتی که یک ورب با F، با K، با P، با S، با T، با چ و ش ختم شود، ایدی تی تلفظ میشه. یعنی که این حروف F، K، P، S، T، چ، ش اینا حروف بی صدا هستند. در صورت است که ایدی تی تلفظ میشه. اگر افعالی که با V، G، B، Z، D، G، ژ ختم میشن، ایدی به دی تلفظ میشه. چرا این حروف که و، گ، ب، س، د، ج، ژ باشه اینا حروف صدادار هستن و به خاطر است که وقتی که ایدی رو اضافه میکنین او هم دی میشه. این حال از شما توقع ما ایست که شما شکل درست از این لغات نوشته بکنین. Write the correct pronunciation and practice saying the word. ایرا ما برای شما نوشته کردیم قبلا که اینا past tense هستن. شما بگوین که آیا ایدی را که در کل از این لغات می نویسیم ایدی اینجاست، ایدی اینجاست، تمام از این ایدی دارم. آیا ایدی را شما تی تلفظ میکنین، دی تلفظ میکنین یا اد تلفظ میکنین؟ اوکی. push. So pass, ask, pull, cook, add, start, wave, touch, climb. push ایدیش میشه
pushed. Teeth یا دی؟ بازیست که teeth. Pushed. Passed. T. Asked. T. Pull. Pulled. D. Cooked. T. Added. Ed. Add. Ed. Started. Ed. Waved. Touched. Climbed. لطفاً بعد از من تکرار بکنید. Pushed. Passed. Asked. Pulled. Cooked. Added. Started. Waved. Touched. And climbed. Irregular verb. او افعال با قاعده بود. با قاعده به این معنی که شما وقتی که زمان ماضی استعمال میکردین باید است که حرف دی را اضافه میکردین یا دی را. افعال بی قاعده این شکل از این قانون پیروی نمیکنن. او را به اصطلاح شما باید حفظ بکنید. So we do not add ed to all verbs in the past tense. The verbs that take ed in the past tense are called regular verb. Here are examples. Want, wanted. Dance, danced. Study, studied. Wash, wash. مثل شما قبلا خواندید. او افعالی که ایدی در شکلشان در شکل اخیرشان در شکل ماضیشان میه اونا رو به نام افعال با قاعده یاد میکنن که مثالش اینجا شما میبینید. Irregular verbs are verbs that do not follow the ed rule. There are 4 different groups of irregular verbs. افعال بی قاعده این قانون تعقیب نمیکنن و اینا به 4 رقم یعنی به 4 گروه هستند. گروه اول از این که میگیم که عرصه شکل اول دو و سوم فعل فرق داره. مثلا میگن drive یعنی راندن موتور است. drove past tense. driven past participle form. ببینید که عرصه شکل از این مطلقاً فرق داره. eat ate eaten. هیچ قانون دیگه موجود نیست. eat به معنای نوشیدن کردن خوردن. give gave given. هیچ قانون دیگه نیست. ایدی درک نداره بسیار. know knew known. take know یعنی شناختن شناخت اوکی. take took taken. یعنی یک گروه افعال بی قاعده اون گروه است که عرصه شکلشان شکل اولشان شکل دومشان و شکل سومشان با هم فرق داره و از هیچ کدام قاعده یا قانون تعقیب نمیکنن و مخاطر را به نام افعال بی قاعده میگن. گروه دوم از اینا همون افعال است که شکل دوم و شکل سومشان یک چیز است. به طور مثال میگیم buy bought bought. bring brought brought. dig dug dug. have had had. make made made. meet met met. معنیش است که buy به معنای خریدن معنا میده. شکل موضوعش bought و شکل سومش هم bought است. bring به معنای آوردن معنا میده. brought past tense است و brought شکل سومش است. dig به معنای کندن معنا میده. dug شکل ماضیش است و شکل سومش هم dug است. have به معنای داشتن معنا میده. had شکل ماضیش است. make به معنای ساختن معنا میده و made شکل ماضیش است. meet به معنای ملاقات کردن معنا میده و met شکل ماضیش است. گروه سوم از اینا اون کلمات هستند که افعال هستند که اینا شکل اول و شکل سومشون عین چیز است. به طور مثال میگن become became become. come came come. run ran run. یعنی که become به معنای شدن معنا میده و became should. مثلا he becomes sick every day. هر روز مریض میشه. he became sick yesterday. دیروز مریض شد. come به معنای آمدن. came به معنای آمد. run به معنای دویدن. ran به معنای دوید. یعنی ببینید که شکل اولش و شکل آخرش عین چیز است. دیگه سوم افعال بی قاعده همون گروه هستن که عرصه شکل از اینا هیچ فرق نداره. یعنی که در زمان ماضی و زمان حال از اینا عین شکل و عین تلفظ است. مثلا بگین cost cost cost. cut cut cut. hit hit hit. let let let. and put put put. یعنی cost به معنای چیزی که قیمت یک چیز است.
این چقدر به شما قیمت تمام میشه. کت به معنای قطع کردن است، هیت به معنای ضربه زدن است، لت به معنای اجازه دادن است و پت به معنای گذاشتن است. Let's practice the irregular verbs in the past form. یعنی که یک چند جمله زیر ما به طور مثال چند لغت زیر مثلا پرکتیس کنیم. ما برای شما یک جمله رو میتونم که کلمات پولو موندیم. توقع ما شما است که شما ای را به اصطلاح چی بسازید؟ جمله بسازید. مثلا my brother go to Afghanistan last summer. بگین که last summer something. The children have fun last weekend. یعنی که last summer, last weekend, last month, last night. کل از این زمان گذشته است. وقتی که با زمان گذشته یک فعل استفاده میکنیم باید است که شکل موضوعش استفاده کنیم. پس میگین مثال میگین که my brother go to Afghanistan last summer. میگین last summer my brother went to Afghanistan. به خاطر که last summer گذشته است go با went تبدیل میشه. این حالا جمله دیگه چطور است؟ چند جمله دیگه است با شما ببین. These children have fun. این حالا ایره میگین که در زمان گذشته ایره have باید است که past بسازین. میگین these children had fun last weekend. Have had. They buy a new house. ببینید شکل موضوعی buy چی است؟ Bought. میگین last month they bought a new house. Or they bought a new house last month. She get home at 6:30 p.m. یعنی باید از get شما past بسازین. Past get got us. Again, she last night she got home at 6:30 p.m. So let me read these sentences. Please repeat after me. These children had fun last weekend. Last month they bought a new house. Last night she got home at 6:30 p.m. We leave Afghanistan. So we left Afghanistan in 1980. Left, leave, left. My sister come to California. Past tense of come is what? Came. Last year, my sister came to California. My niece made an important decision. Made. My niece made an important decision last month. Please repeat after me together. We left Afghanistan in 1980. Last year, my sister came to California. My niece made an important decision last month. Now, this ends our lesson 34 or 45. So what I want you to do is to kind of review and practice what we studied. And next week, we are going to take it from here, and I'll have more dialogues and vocabulary practice as well. In the بسیار محترم تلویزیون ایمان درس امروز ما با همینجا به پایان رسید. تا هفته آینده شما را به خداوند متعال بسپارم. امیدوار هستم که درس‌های گذشته را تا هفته بعد آینده شما تکرار بکنین و انشاءالله که هفته آینده من خدمت شما لغات و باز دیالوگای را به زبان آل و به زبان ماضی خدمت شما تقدیم خواهم کرد. تا هفته آینده شما را به خداوند در دعا میسپارم. تشکر.